سلام و عرض ادب خدمت همه. خوشحالیم که امشب رفیق گرامیمون مراد فرهادپور مهمون ما هستم. رفیق مراد در چند دهه اخیر یکی از برجسته‌ترین متفکرین جریان چپ در ایران بوده، درست در زمانی که اغلب سازمان‌های سیاسی چپ از صحنه سیاسی ایران حذف شده بودند و حتی تفکر چپ ممنوع شده بود یا به واسطه رواج اندیشه های ارتجایی از اعتبار افتاده بود. این رفیقمون مراد فرهادپور بود که با نوشته ها و ترجمه های خودش نقش مهمی در حفظ و معرفی مفاهیم چپ و ارائه ایده و نظریه های چپ به جوانای ایرانی ایفا کرده. او مؤسس نشریه ارغنون بود و با تأسیس کلکتیوهای مهمی مثل رخداد و تز 11 و همچنین هدایت گروههایی از جوانان علاقمند و فعال در حوزه تألیف و ترجمه، یکی از اصلی ترین منابع تداوم و تقویت سنت فکری سیاسی چپ در ایران معاصر بوده. در این راستا و علاوه بر ترجمه بسیاری از آثار مهم اندیشمندان رادیکال و چپگرای معاصر، از طریق نوشته ها، سخنرانی ها، کارگاه ها و مصاحبه های گوناگونی که تا حالا انجام داده، سعی در معرفی و تبیین اصول و اندیشه های مکتب انتقادی داشته و به نظر من به جرأت میتوان ایشون رو یکی از برجسته ترین نماینده های مکتب فکری در ایران محسوب کرد. یکی از مهمترین مسائلی که مراد از دیرباز درگیر با اون بوده، مفهوم دولت و تشریح جایگاه و عملکرد آن در نظام کاپیتالیستیه. موضوع صحبت امروز ما هم همین مسئله دولته و واقعا ممنونیم که رفیق مراد دعوت ما رو برای باز کردن این مبحث پذیرفتن. این البته مسئله ای نیست که بشه در یک یا دو جلسه تموم کرد. امیدوارم بتونیم به کمک ایشون سلسله جلساتی رو به این موضوع اختصاص بدیم و اطمینان دارم تلفیقی از متفکری خلاق و موضوعی تا به این اندازه مناقشه برانگیز و واجد اهمیت، این ادای سهم مراد به مباحث داغ و جدی فکری سیاسی در جامعه معاصر رو حتی شنیدنی تر از همیشه خواهد کرد. و هر حال این فرصتی است جدید و یه طرح پرسش ها و یه بسا پاسخ های بدی که به قلب یکی از بنیادی ترین مخمسه های زمان ما میزنه و امیدوارم بتونیم بحث‌های خیلی مهمی رو در این رابطه با حضور رفیق و مراد در این جلسه و جلسات بعدی داشته باشیم. امشب متاسفانه رفیق و مراد زیاد حالشون خوب نیست، زیاد یکم سرماخوردگی دارن، ممکنه یه ذره زودتر جلسه رو تموم کنیم. میبینیم حالا خودشون چجوری و از چجوری جلو میره، ولی به هر حال اولیشون صحبت میکنن. محدودیت زمانی هم نیست براتون رفیق مراد، هر وقت لازم بود بردارید. بعدش پرسش و پاسخ و بحث خواهیم داشت دیگه. درنچه من بیش از این وقت رفقا رو نمیگیرم. اگه رفیق مراد آمادن بفرمایین شروع کنیم. خب، با سلام و تشکر از حضورتون، تشکر از رفیق عزیز و دوست قدیمیم با این معرفی که دیگه خیلی بیش از حد قدر ما رو بیشتر از اونی که بود بالا برد. اولا خب سال نورم به همه دوستان تبریک میگم. بحث من به هر حال یه مقدمه کوتاهی دورو برش باید بسازم، مجموعه ایست از یه سری ایده ها که حالا در طول زمان از حوزه های مختلف جمع شده. بحث دولت در واقع یه جور نقطه تلاقی برخی از این ایده هاست و شاید اگه بخوایم یه مقداری مشروعیت آکادمیک براش دست و پا کنیم، میشه گفت یه جور با مفهوم بنیامینی منظومه آدم میتونه کار بکنه بره جلو. به هر حال این ایده ها در کل خب بنا به دلایل روشن نظری و سیاسی برمیگردن به
حوزه کلی والا نقد مارکسیسم والا میشه گفت کلاسیک، یا به هر حال یه جور واکنش به بحث کلی بحران مارکسیسم. و البته در این حال این را هم باید مطرح کنم که به هر حال انگیزه و امید اصلی پشت این بحث هم ولی به هر حال چیزی نیست جز پیشبرد یه جور سیاست رادیکال انقلابی برای در واقع در هم شکستن نظام سلطه در همه ابعادش و فراتر رفتن از این، به هر حال انگیزه اصلی است. ولی در این حال باید این نکته هم اشاره کنم که حالا در ادامه بحث و شاید حالا اگه بشه تو پرسش و پاسخ و بحث های بعدی، چون همینجوری که گفتم در واقع من با تکثری از حالا ایده ها و بحث ها این پرسش به قول دوستمون مهم دولت رو باز میکنم، شاید در ادامه هر کدوم از این بخش ها رو بشه تک تک به هر حال به شکل دقیق تری مثلا باشون برخورد کرد. ولی خود این تکثر چنانچه حالا خواهیم دید با محتوا و مضمون بحثم خواناست. یکی از شاید میشه گفت مهمترین انگیزه من اتفاقا فراتر رفتن از بحث دولت به همون معناییه که از ارسطو تا شاید پولانزاس مطرح بوده به عنوان همین دولت در کنار یه مفهوم انتزاعی دیگه ای مثل در واقع جامعه. بحث من در واقع اصلا نقطه اصلیش تاکید بر دولت هاست، بر وجود دولت ها و اینکه در واقع اصلا مهمترین اتفاقا آن چیزی که در پشت پس هر دولتی نهفته است وجود دولت های دیگه و همون بحث خطر جنگ هست و همچنین البته این جنگ داخلی رو هم شامل میشه و مسئله پلیس و به هر حال نظم در درون حوزه ای که هر دولتی تصرف کرده. خب حالا با این بحث مقداری مقدماتی من فکر کنم میتونم مثلا چون یه مقدارم به هر حال میگم حوزه خیلی وسیعه میشه به شکل والا یه مقدارم دل بخواهی از اینجا و اونجا شروع کرد. من با اون جمله معروف تاریخ بشر تاریخ مبارزه طبقاتی سعی میکنم شروع کنم و این به هر حال این کنکاش انتقادی رو نسبت به شاید یه سری از دوگمای مارکسیستی از اینجا آغاز کنیم. خب درسته چند یه چیزی حدود به هر حال 65 سال زندگی یه انقلاب دو سه تا شورش اجتماعی یا اعتراض اجتماعی حالا یه جنگ رو من دیدم و اتفاقا تجربه شخصیم خیلی برام مسئله اینه که واقعا حالا اینجا طبقات کجا بودن یه مقدار زیر سوال میره، در حالی که دولت تو تمام این تجارب خیلی حضور سنگینی داره. ولی خب البته مسلم تلاش نظری اشتباه محض اگه بخوایم اون رو بر اساس در واقع تجربه شخصی بخوایم به پیش ببریم. ولی خب حتی اگه از این تجربه این 60 سال هم تاریخ معاصر رو چیزی که من خودم مثلا تجربه کردم فاصله بگیریم، بازم مثلا برای من فرضاً یه واقعه مهمی مثل مثلا حمله مغول به ایران باز این در واقع جمله رو زیر سوال میبره. من نمیدونم طبقات کجای این در واقع رخداد قرار میگیرن، رخدادی که خب ما میدونیم یه چیزی حدود یه سوم جمعیت ساکن فلات ایران رو در اون در سال در قرن 12 میلادی از بین برده. و البته من میدونم این شکل از طرح بس برین اعتراض رو
ایجاد میکنه که منظور از تاریخ بشری، تاریخ رخدادها، تاریخ تجربی و تاریخ هم سلسله ها و شاهان و اسامی نیست، ولی واقعا خود این ماجرای مثلا حمله مغول واقعا یه مورد از یه فرایند از غذا خیلی ساختاری و خیلی همین ژرف و ریشه‌ای که مثلا مکتب آنال و مورخینی مثل فرناند برودل و اینا احتمالا این رو ساختاری ترین بچه تجربه تاریخی بشر بدونن. این که در طول در واقع 1000 سال گذشته ما شاهد اومدن اقوام ترک زبان از آسیای مرکزی و در واقع تسخیر قسمت هایی از ایران بودیم، ایرانی که اصلا اون موقع وجود نداشته، ولی تو همین تاریخ اتفاقا خیلی تاریخ شاهان تو مدرسه به ما جوری درس میدونن که گویا نمیدونم غزنویان و سلجوقیان و خوارزمشاهیان اینا سلسله های ایران هن، در حالی که اینا سلسله های ترکی بودن که تکه هایی از فلات ایران در هر دوره ای دست یکی از اینها بود. و البته این قضیه باز محدود به نمیدونم قبایل ترک زبان هم نمیشه، چند هزار سال قبل از اون به اصطلاح آریایی ها همین مسیر رو طی کردن. در واقع اصلا ماجرای حرکت اقوام بیابانگرد که سکنا ندارن و یه جوری تلاقی اونها با اتفاقا جوامعی که حالا از طریق کشاورزی اصلا سکنا پیدا کردن و بعد در مراحل بعدی شهر ساختن و یه جور به یه جور حتی دولت رسیدن، این خودش فرایندیه که در تمام طول تاریخ همه جا اینجا و اونجا میتونیم اثراتش رو ببینیم. این در واقع نقش اتفاقا دولت رو برجسته میکنه، خصوصا اتفاقا در این پهنه وسیع آسیا و در واقع اون چیزی که حالا بهش امپراتوری های بری میگن در مقابل بحری. و خب یه ذره دیگه همین در واقع جمله رو ادامه بدیم، باز شاید میشه مثلا بحث از برخی جهات شاید واقعا عبث درگیری با دترمینیزم اقتصادی که فکر کنم شاید دریاها مرکب صرفش شده که به هر حال در وهله اول تعیین کننده است اقتصاد یا در نمیدونم وهله آخر تعیین کننده است، ولی باز وقتی نگاه میکنیم میبینیم که خب عملا بجز در واقع سرمایه‌داری تمام وجوه تولید پیشا سرمایه‌داری درشون اتفاقا یه چیزی به نام اقتصاد مجزا از سیاست، ایدئولوژی، اخلاق، دین وجود نداشته که اصلا بشه از تعیین کنندگیش در واقع و موجبیتش بخواه آدم صحبت کنه. در واقع این هم یه مورد دیگه یه از مجموعه مواردی که به نظر میاد الگویی که مارکس میسازه بیش از حد متکیه به انگلیس قرن 19 و در خیلی از موارد تعمیم پیدا میکنه به کلیت در واقع تاریخ، و این خب کلی مشکلات نظری و حتی عملی و سیاسی به وجود آورده که ما با خیلی هاشون هم هنوز هم گفتیم درگیر هستیم. و خب بخشی از این قضیه حالا اصلا برمیگرده به اینکه این الگویی که حالا مارکس میسازه که حالا شاید بشه هم اسمش رو یه جور آیدیال تایپ وبری گذاشت، در واقع بیش از حد لازم در واقع سویه های غیر اقتصادی رو حذف کرده برای اینکه همین یه الگوی تر و تمیزی داشته باشه از حالا عناصری که برای نظامش داره برای پروژه فکریش یعنی همون نقد اقتصاد سیاسی ضروری هست، که از جمله اینها واقعا شاید مهمترینش که اهم حتی از دولته هم بحث خشونته. یعنی اصلا حالا
جلوتر یه مقداری به این اشاره میکنیم که اصلا خشونت و زور ماورای اقتصادی خیلی بیش از اون فصل کوتاه آخر جلد اول سرمایه تحت عنوان به اصطلاح انباشت اولیه نقش داشته. امروز ما میدونیم که این انباشت اولیه فقط یک بار نیست و یه فرایند همین ساختاری تکرار شونده است و از قضا تو تجربه انقلاب 57 هم نقش مهمی داشته که حالا شاید بحثا بعدا بهش بپردازیم. ولی در واقع اتفاقا زور ماورای اقتصادی با توجه به اینکه اتفاقا ساده ترین تعریف از دولت همین نیروی متمرکزیه که حق انحصاری اعمال خشونت و اعمال زور رو داره و ما رو سریعا به دولت میرسونه، یعنی نقش دولت. حالا به ویژه اتفاقا حالا چنانچه خواهیم دید در ورای واقعا زادگاه سرمایه‌داری یعنی انگلستان یا حتی اروپای شمالی جای در بقیه موارد این خشونت یا این زور ماورای اقتصادی خیلی بیشتر مساوی میشه با دولت. هرچند بله حالا در مثلا تجربه انگلستان ما مثلا همین به قول هاروی و اینایی که روش بیشتر کار کردن در واقع همین پروسه سلب مالکیت رو داشتیم، پروسه خصوصی کردن کامون ها رو داشتیم و کندن در واقع دهقانان از روابط تولیدی فئودالی و آواره کردنشون در شهرها در قالب اون فضای در واقع سیاه و تاریکی که مثلا تو رمان‌های دیکنز خیلی خوب دیده میشه، این تهیدستان شهری که اونجا ریخته میشن برای اینکه حالا بعدا ادغام بشن در سرمایه‌داری. ولی در جاهای دیگه این فرایند اتفاقا خیلی بیشتر از اینهایی که در انگلیس میبینیم گره میخوره با اتفاقا یک نهادی به نام دولت. خب این در واقع ایده هایی که من دارم میگم، یه مقدارش هم یه جور تاریخچه درگیری خودم بس ای بیشتر و بیشتر شک کردن خودم در مورد این که چرا مسئله دولت انقدر مطرح نشده یا به شکلهای میشه گفت یه مقداری همین اسطوره‌ای مطرح شده، این تاریخچه رو هم دارم دنبال میکنم. تو این تاریخچه برای من دولت همینجور اهمیتش در بحث‌های گوناگون زیاد شد و در واقع حالا در میان مثلا چیزهای مقالاتی که نوشتم تلاشایی که کرده بودم برای اینکه اتفاقا در کنار حالا اون بحث‌های فلسفی راجع به غرب که مثلا اون تو ارغنون در میومد به واقع بتونیم یه آنچه رو که خودم اسمش رو گذاشتم ماهیت تاریخی تمدن مغرب زمین رو روشن کنم. و اتفاقا توی بررسی همین ماهیت تاریخی هی بیشتر و بیشتر درگیر شدم فرضاً با دو اتفاقا تمدنی که در هر دوتا در واقع وجه مشخصشون اتفاقا ضعیف بودن نقش دولته، یعنی یهود و یونان که حالا در شکلی مسیحیت و تو بحثای سنپول هم مثلا دقیقا این دیالکتیک بین یهود و یونان در واقع کاملا یا یهودی و یونانی کاملا به چشم میخوره. این تفاوت رو که در واقع اصلا دستاوردهای تاریخی یهودیت و یونان حالا همه چی از فلسفه و تراژدی بگیر تا حالا الهیات و فلسفه کلامی که حالا مثلا یهودیت میسازه و البته مهمتر از همه خوب تحولش و تغییرش به قالب مسیحیت، اتفاقا برای من مثلا
از طریق قرائت کتابی به نام Reflections on History مال جاکوب برکارت که مورخی بوده رفیق نیچه در بازل، برام جذاب شد، برای اینکه کل تاریخ رو بر اساس اتفاقا سه تا نهاد سعی میکنه توضیح بده: دین، فرهنگ و دولت. و اتفاقا نمونه های مختلفی تو کتاب میاره که تمدن هایی که دولت درش در واقع سلطه داره بر دین و فرهنگ، یا جاهایی که نه برعکس فرهنگ تعیین کننده است یا دین. و البته خب برای من یهود و یونان، در واقع همین یونان جایی بود که فرهنگ و زبان به هر حال نقشه اساسی رو داشت و یه جوری نقشه دولت رو کمتر میکرد و از طریق کمتر کردن نقش دولت اصلا میزان خشونت و سرکوب رو کمتر میکرد و امکان اصلا زایش چم نوآوری و تحول تاریخی رو یا اون چیزی که حالا امروزه بهش میگن مدرنیته رو بیشتر فراهم میکرد. مدرنیته که در واقع همه جا مساویست با تغییر، مساویست با تاریخ، و هر جا ما حرکت تحول تاریخی و نوآوری داریم در واقع یه جور پویش مدرن داریم. و این پویش اتفاقا کاملا میبینیم در جاهایی که دولت ضعیف میشه، دولت به عنوان نهادی که بیش از هر چیز دیگه ای روی خشونت سواره، خب همین خلاقیتش رو توی یهود و یونان میبینیم. برای من این کتاب در واقع نقطه ای بود برای اینکه همین حالا وارد بحث های هم گفتم ماهیت تاریخی مغرب زمین بشن، و البته این خودش باز یه مسئله یه که میشه چند جلسات گوناگون روش گذاشت، بحث های مربوط به یوروسنتریزم و دعواهای مختلفی که این وسط ممکنه پیش بیاد و چند هواداران آراء پسا استعماری احتمالا خیلی شاید خوششون نیاد اصلا از این نوع برجسته کردن به هر حال مغرب زمین، ولی به هر حال جای بحث خود شده. غیر از اون یعنی حالا اگر یه مقداری از بحث‌های حالا تمدنی و تاریخی طولانی بخوایم فاصله بگیریم، آنچه که اتفاقا به نظر من مسئله رو مسئله دولت رو در واقع برجسته میکنه و این تا به امروز هم به لحاظ نظری و هم به لحاظ سیاسی در واقع تعیین کننده است و تأثیر گذار، مثل واقعا همجوری گفتم مسئله کثرت دولت هاست. یعنی اتفاقا این قضیه که ما با تکثری از دولت ها روبرو هستیم و اینجاست که اصلا رابطه دولت و خشونت یا دولت و جنگ اصلا میاد روی. در واقع مهمترین انگیزه برای وجود دولت وجود دولت های دیگه است و اینکه در واقع اصلا دولت گذشته از اون که حالا انحصار و خشونت رو در هر جامعه ای به دست داره، مسئله اصلیش جنگه، جنگ با دولت های دیگه. باز اگه حالا اینجا فقط هم تجربه شخصی نیست، میشه گفت از انقلاب کبیر فرانسه تا به امروز هرچی انقلاب ما دیدیم در واقع یا توسط دولت های همسایه یا دولت هایی که در اون مقطع قوی بودن سرکوب شده و بین رفته، یا زیر فشار جنگ با این دولت ها دفرمه شده و اصلا ماهیت انقلابیشو از دست داده و به یه نتایجی رسیده بسی بدتر از نقطه شروعش، انقلاب 57 و فاجعه ای که در واقع بهش ختم شد کاملا یک نمونه روشن. جنگ ایران و عراق تعیین کننده ترین به نظر من حادثه در همین مسئله خشونت و اصلا شکل‌گیری خشونت، سازماندهیش، نهادینه شدنش، گره خوردنش با سیاست ها و کنش ها و نظریه ها و کل در واقع حالا ماجرایی که حالا در این یه مورد ما باهاش بیشتر آشناییم. ولی در واقع میشه گفت همه انقلاب ها به یه شکلی
درگیر این مسئله بودن. شاید لازمه واقعا در دوران ما کسی با همون نبوغ سیاسی نظری لنین به کتاب به نام انقلاب ها دولت ها و انقلاب ها بنویسه در واقع، چون مسئله اساسی در واقع اتفاقا همین وجود دولت های دیگه است که ما تا همین امروز هم میبینیم در واقع در تاکید همشون بر حاکمیت ارضی و عدم دخالت در امور داخلی و این اسطوره اصولا مقدس کردن خودشون و هویتشون. در این روزها شاهدیم که در واقع توحش و خشونتی که دولت و دولت سازی میتونه ایجاد بکنه، مثل بحث در واقع دولت اسرائیل و جنایتی که داره در غزه رخ میده، دیگه پیش رو مونه. ولی شاید یه بعدی قضیه که اونقدر ملموس نیست اینه که حتی طرف خوب تاریخ هم در واقع اونجا داره باز دنبال دولته، در واقع دنبال باز یک ساختن یک دولت ملته و حتی بهترین مبارزه های ضد استعماری و ضد امپریالیستی هم حتی در سطح نظری هم نتونستن افقی فراتر از دولت پیش رو قرار بدن، چه برسه اصلا حالا در عمل. و به همین علت در نهایت همشون به نظام های سرکوبگر به شکل های مختلفی از نظام سلطه انجام میدن، هرچند این در واقع تردیدی روی مبارزات قبلیشون علیه استعمار یا قدرت های دیگه نمی افکنه. ولی به هر حال برای کسایی که صحبت از سوسیالیسم میکنن یا صحبت از انقلاب جهانی و صحبت از فراتر رفتن اصلا از عرصه ضرورت به عرصه آزادی، خب لازمه که اتفاقا این رو در نظر بگیرن. و اینکه تو این بحث یعنی مسئله تکثر دولت ها و اینکه چرا جنگ اصلا کار اصلی این دولت هاست، اینجاست که اصلا یه نظریه دیگه از حاکمیت و رابطه حاکمیت و سیاست میاد که باز خودش یه بحثیه که باز میگم یکی از همین ایده هاییه که من گفتم امروز حالا پرتاب کنم وسط، ببینیم حالا بعدم به کجا کار میکشه. بحثایی که اتفاقا پشت پروژه فکری جورج آگامبن خوابیده که تحت عنوان هوموساکر، کتاب هایی که چندین جلد تحت عنوان هوموساکر منتشر شده و اتفاقا جلد اولش هم من و دوستم سال نجفی ترجمه کردیم به زودی چاپ میشه. ولی مسئله اصلی اتفاقا اونجا همینه، اینی که در بیاریم اتفاقا حالا به کمک حتی اندیشه های متفکر سوپر ارتجایی مثل کارل شمیت، ولی رابطه همین حاکمیت رو با در واقع تصرف ارضی، با اینکه در واقع این دوگانه مقدس همه نظام های سلطه، یعنی آنچه که تحت عنوان نظم و قانون law and order هی ازش یاد میشه، اتفاقا در این ما میتونیم تشخیص بدیم که نظم بدون قانون داریم ولی قانون بدون نظم نداریم. نظم اتفاقا همون عرصه زور ما خاص دولت، زور فراقانونی، اینجا دیگه حتی فرا اقتصادی نیست بلکه زور اصلا فراتر، زور ناب و خشونت نابی که تو جنگ میبینیم، توی همه وضعیت های استثنایی میبینیم، تو هر گذری از این نظام به یه نظام دیگه در انقلاب یا هر نوع تحولی که شرایط استثنایی رو به وجود میاره. اولین چیزی که تو شرایط اضطراری یا استثنایی رخ میده در واقع تعلیق قانونه و همه دولت ها اینو دارن. تو دموکراتترین قانون های اساسی هم این مسئله گنجونده شده که در چه شرایطی میشه همه قانون رو تعلیق کرد. ولی تعلیق قانون به معنی تعلیق نظم نیست، اتفاقا زور ناب دولت فراتر از هر گونه قانون در همون وضعیت استثنایی میزنه بیرون. در اونجاست که اتفاقا آدم ها تبدیل میشن به قول آگامبن به حیات برهنه و
و در واقع اتفاقا بیرون از روابط دولت ملت تبدیل میشن به اون همین پناهندگانی که قاعدتا مثلا باید حقوق بشر اونها برگرده، ولی هیچ وقت اتفاقا هیچ حقوقی به عنوان بشر نمیگیرن، چون حتی اعلامیه حقوق بشر هم بوده، اعلامیه حقوق بشر و شهروند، یعنی باز حق داشتن و وصل کرده به شهروند بودن، و اتفاقا بیرون از اتفاقا این رابطه شهروندی با دولته که اصلا این هیولا بودن دولت و خشونتش بیرون میاد. توی تاریخ این در قالب همین در واقع جنگ و تصرف بوده که شما یک فضای جغرافیایی رو با زور میگیرید و بعد اون میشه نظم. بعدن در اون نظم شما میتونید حالا یه قانونی رو در واقع پیاده کنید، یا اینکه نه اصلا مثل اکثر در واقع استبدادهای شرقی، استبداد آسیایی، اصلا اجازه بدید که اون شرایط استثنایی به صورت قاعده روزمره باقی بمونه، یعنی شاه هر کاری دلش میخواد در هر لحظه ای میتونه بکنه، و در واقع اون چیزی که حالا در بقیه سیستم های دولتی اون سویه هیولاوش حاکم، اون خشونتی که اصلا بنیانشه ولی خب پنهان شده زیر نظم قانونی، توی استبداد شرقی اصلا روه، احتیاجی به پنهان کردنش نیست، برای که اصلا دولت در اینجا همیشه حرف اول و آخر رو میزده. و خب در این فضاست، یعنی در این کسرت دولت هاست که اتفاقا مسئله همینجوری که گفتم، حتی سرنوشت انقلاب ها از نو دو مرتبه در واقع برای ما مطرح میشه، برای اینکه بشه فهمید که آقا اصلا این خشونت و این زور در واقع نه فقط ماورای اقتصادی بلکه حتی زور ناب ماورای قانون چگونه اصلا تاریخ سازه و چگونه واقعا اصل اساسی واقعا ماتریالیزم تاریخی باید به سمت همین درک این نوع خشونت بره. و در اینجا اتفاقا به نظر من شاید نظریه بیگانگی که حالا هم تو هگل هست هم تو مارکس بیشتر به کمک ما بیاد، از این نظر که در واقع بحثی که انسان ها خودشون تاریخ رو میسازن، ولی نه در شرایطی که دلشون میخواد بلکه در شرایط داده شده از قبل، و این به این معنیه که در واقع ما همواره چیزهایی میسازیم مثل زبان، دین، تکنولوژی که قرار است در واقع به یه شکلی تسلط آدمی بر محیطش و همینطور بر طبیعت درون و بیرون خودش و حتی بر جامعه خودش رو افزایش بده، ولی این چیزها در واقع همواره از دست سازندگانش که همین انسان ها باشن خارج میشن و تبدیل میشن اتفاقا به ارباب سازندگان خودشون. اینجاست که یعنی بیگانه میشن، و اینجاست که میبینیم تکنولوژی، دین و از همه مهمتر دولت اتفاقا به عنوان مهمترین شاید ابزار تمدن ساز که حالا نقشش رو میبینیم، در حقیقت مهمترین ابزار توحش ساز هم بوده. به قول بنیامین همه مدارک و اسناد تمدن در این حال مدارک و اسناد توحش هم هستند، و این توی دولت بیشتر از هر جای دیگه ای نمایانه، یعنی در دولت اتفاقا ما این دو سویه، این بیگانگی، این که چگونه دولت در اینی که یه ابزار خیلی اساسیه در همین تحول تاریخی و شکلی به جوامع و گذر از حالا مراحل ابتدایی و غیره، ولی از اون بر میبینیم که در واقع اون سویه بیگانه شده و هیولاوشش اون
در واقع خشونتی که در پسش هست به یه شکلی میشه گفت اصل اسطوره‌ای اصلا حاکم بر کلیت تاریخ ماست. اگه بگیم تاریخ بشر چیزی نیست جز تاریخ دولت هایی که با هم می جنگن. این بیش از هر چیز دیگه ای حتی تا به همین امروز مؤثر بوده و نقش داشته در به ویژه اتفاقا داغون کردن هر تلاشی برای فراتر رفتن از نظام سلطه. این و این رو در واقع این نکته است که از طریق در واقع حالا بحث نظریه حاکمیتی که آگامبن بحث داده میشه آورد و در واقع هم تو تاریخ معاصر هم در درازنای در واقع کل تاریخ بشری این بحث رو مطرح کرد و ابعاد گوناگونش، رابطه حاکم با در واقع همین به اصطلاح شهروندان و اون سویه در واقع هیولاوشی که دوگانگی که اتفاقا توی حاکم آدم سراغ میگیره و تا به امروز اتفاقا میگم خودشو در بیقانونی جنگ نشون میده، در اینکه چگونه این جست های ظاهری ما، حقوق بشر، سازمان ملل، بیانیه ایکس، قرارداد ایگرگ، همه اینا در واقع ظاهرهایی هستن برای پوشوندن اتفاقا اون توحشی که در اون زیر جریان داره و دولت در واقع میشه گفت تجسم عینی این در واقع توحشه. و خب این مسیر رو اگه در واقع حالا ادامه بدیم شاید باز نکته دیگه ای که میشه مطرحش کرد در آوردن اینه که نقش همین دولت ها و تکثر دولت ها در واقعا حالا تجربه جدیدتر همین گذر تاریخی، گذر عظیم از قرن 14 به قرن 18 ای که زمین ساز در واقع اصلا دیگه حالا بعد انقلاب صنعتی و گذر به سرمایه‌داری میشه، باز در اینجا هم بحث دولت از باید به یه شکلی به نظرم باید از نو مطرح بشه. یعنی اینکه عملا در گذر از فئودالیسم به سرمایه‌داری ما در واقع تا چه حد اتفاقا باز با دخالت‌های همین نیروی متمرکزی که کارش همین در واقع مهمترین کارش در واقع سازماندهی خشونت و جنگ روبرو هستیم. یعنی نقشی که اتفاقا حالا تو بحث‌های مربوط به خواستگاه سرمایه‌داری و گذر به از فئودالیسم به سرمایه‌داری تو این بحث‌ها باز به نظر من چیزی که رومیات تو مثلا دعواهای مثلا داب و سومیزی باز اتفاقا ندیده گرفتن نقش دولت مطلقه به اون معنایی که راپری اندرسون ازش مراد میکنه و اتفاقا حالا باز این بحث رو میطلبه که چگونه اصلا بحران فئودالیسم ضروری می ساخت به وجود آوردن به وجود آمدن یه چیزی به نام دولت مطلقه که اصلا اینو نباید اصلا با در واقع همون استبداد مطلقه آسیایی یا شرقی اصلا یکی دونست. و خب این دولت مطلقه ای که میشه گفت اصلا دیگه در قرن 16 و 17 به اوج خودش رسیده قشنگ میشه دید، حالا تو کارهای فوکو میشه دید به عنوان شاید دیگه برجسته ترین نظریه پرداز علوم اجتماعی و تاریخی دوران ما که چگونه اتفاقا در همون کتاب نظام اشیاش نشون میده اتفاقا نقش همین
دولت مطلقه رو در اصلا رفتن به سمت شکلهایی از ساماندهی اجتماعی که همین نهایتا همراهن با گذر به سرمایه‌داری. و در واقع تا یه حد زیادی میشه بحث باز این رفتن و گذر به سرمایه‌داری را از طریق اتفاقا رقابت باز بین اون هفت دولت اصلی که حالا تو قرن 16 و 17 تو اروپا رو اومدن، و یه جور البته بله همکاری بین دولت مطلقه و واقع حالا اون قشر سوم که حالا آن چیزی که حالا بعدا تبدیل میشه به یه جور بورژوازی، صنعتگران، وکلا، هنرمندان، همون قشر سومی که نه جزو نجوای اشراف بودن نه جزو نجوای کلیسا. و خب بله یه جاهایی این هماهنگی بین دولت مطلقه و این قشر سوم به لحاظ ایدئولوژیک کار رو به انفجار میکشونه مثل انقلاب فرانسه، ولی خیلی جاهام در واقع میشه نشون داد که این حرکت بدون واقع حالا یک سرنگونی سیاسی رخ میده از طریق اتفاقا ساماندهی که دولت مطلقه میکنه روی اتفاقا جمعیت. یعنی اینجا هم هست باز بحثای فوکو راجع به بایو پاور، قدرت زیستی یا بایو پالیتیکس، زیست سیاست برجسته میشه، یعنی اعمال همون خشونت روی بدنها به عنوان اصلا اصلی ترین و پایه ترین شکل ساماندهی اجتماعی. اینجاست که اصلا ما اولین آمارگیری ها رو داریم، اولین شکل های سربازگیری و ساختن ارتش دائمی رو داریم، یه دست شدن نم گمرک ها رو داریم، این ساماندهی دوباره در واقع اون میشه گفت خرمحشر ایدئولوژیک حقوقی که فئودالیسم بوده، فئودالیسم سنتی تو قرون به اصطلاح از قبل از قرن 14، این یه دست شدن بدون نقش در واقع این دولت های مطلقه و بعد حالا کنارش اصلا استعمار و حالا غارت منابع طبیعی و اینام و مسئله تجارت و حالا دیگه بریم تا بردگی و اینا، همه اتفاقا گره میخوره به نقشی که در واقع دولت مطلقه یا بهتر بگیم دولت‌های مطلقه اروپایی در تقابل با هم داشتن. و توی همین کشمکش هاست که اتفاقا ما با زمین سازی حرکت به سمت یه جور حالا صنعتی شدن یا یه جور مدرن شدن روبرو هستیم و میبینیم که چه میدونم این جاییه که شاید بشه از در واقع یکی از مفاهیم گرامشی تحت عنوان پسیو رولوشن، یعنی انقلاب انفعالی، استفاده کرد که اتفاقا باز به خوبی نشون میده بحثایی که هم در متن چه میدونم تجربه اروپایی برای کشورهایی که اول از همه سرمایه‌داری شدن مثل انگلیس و فرانسه، هم در ادامهش که داخل اروپا کشورهایی مثل آلمان و اینا که در دوره‌های بعد در واقع این مسیر رو از طریق بیزمارک و اینا طی کردن، و بیرون از اروپا که دیگه کاملا نقش دولت خیلی رو میاد از پتر کبیر بگیر تا دیگه هم دوران خود ما هم آتاتورک و رضاخان، و در همه این موارد یا دیگه نزدیکترینش به تجربه تاریخی خود ما اصلاحات ارضی شاه اتفاقا همین چیزی نیست جز کاربرد زور ما برای اقتصادی، برای کندن افراد از روابط ما قبل سرمایه‌داری و آوردنشون حالا به یه جور در واقع ادغامشون در یه جور سرمایه‌داری حالا پیرامونی یا هر چی میخواین اسمشو بذارید. یعنی اتفاقا این نقش دولت
در گذار به سرمایه‌داری بیرون از اروپا حتی در واقع اساسی تر میشه و میگم شاید اون مفهوم انقلاب انفعالی گرامشی بتونه واقعا به یه شکلی این حرکت تاریخی رو در سایر نقاط جهان هم توضیح بده. شاید اینجا حالا در قسمت آخر من حالا از بحثایی شروع کردم یا مقدارم دیگه پراکنده و در واقع نامنظم، ولی از بحثای مربوط به قدیم و در واقع دورانهای شاید حتی پیش تاریخ و یهود و یونان و اینا شروع کردم، رسیدیم در واقع حالا به قرون وسطا و حالا گذر به سرمایه‌داری، و حالا اگه بخوام در واقع باز به شکل تاریخی این بحث یه قدم دیگه جلو بیارم، جایی که دیگه کاملا با خود پروژه نقد اقتصاد سیاسی مارکس درگیر میشیم، اینجاست که باز به نظرم میاد نقش دولت یه جوری باز کمرنگ شده در اون سپایهی که کاراتونی مطرح میکنه برای نظام سلطه که همین دولت سرمایه است، و بعد حالا هویت، حالا چه ملت باشه چه امت باشه چه هم ایل باشه قبیله باشه هرچی، به هر حال این سپایه اتفاقا تشخیص این که چطور تو بحرانهای اجتماعی همواره وقتی یه پایه متزلزل شده اون دوتایی دیگه دست به دست هم دادن تا این سپایه سلطه رو یه جوری کنار هم نگه دارن. و خب این وسط اتفاقا نسبت به دولت باز و رابطه حالا دولت با سرمایه باز به نظر من کار آنچنان که باید حتی به صورت نظری آنچنان صورت نگرفته، یعنی اگر در واقع حالا یه گریز کوتاهی بزنیم به بحث کاپیتال و صحبت های مثلا راستوفسکی و اینا، ما میبینیم مثلا کاپیتال جلد اولش از سرمایه در کل حرف میزنه، و حالا همین کاری ندارم حالا اون تمام اون بحث های زور ماورای اقتصادی و اینا رو کنار میگذاره که همین امروز هم درش بحثه که واقعا حتی تو الگوی انگلستان خشونت چه دولتی چه غیر دولتی خیلی نقش موثرتری داشته تا اون حدی که مارکس بهش میپردازه، ولی در این حال به هر حال ما تو جلد اول سرمایه در کل رو داریم و جوری صحبت میشه که انگار فقط سرمایه هست و پرولتاریا و حالا منطق ارزش اضافی و استثمار و غیره. جلد دوم خب در واقع یه جور تقسیم بندی درونی برای سرمایه در کل ارائه میشه که نشون میده اصلا چجوری این امکان پذیر دو تا دپارتمان هم تولید سرمایه‌ای و کالاهای سرمایه‌ای کالاهای مصرفی و غیره. و جلد سوم اتفاقا به در واقع حالا سرمایه های بسیار، سرمایه های منفرد، مسئله رقابت، مسئله واقع گردش و بازار و اینا میرسید. خب توی این اگه این در واقع حالا توصیف خیلی مختصر و مفید از مثلا نظریه در واقع سرمایه رو زیری بپذیریم، اون چیزی که اتفاقا توش گم میشه به نظر من باز نقش دولت و سرمایه های به اصطلاح که در داخل در واقع روابط دولت و ملت تعریف میشنه، یعنی اون بحثی که حالا اگه بخوایم تو من برگردیم به هگل در واقع این بحث مطرح میکنه که فرد فقط از طریق مشارکت در امر خاص میتونه در امر کلی مشارکت کنه، یعنی به معنی آلاتارترش اگه یک آدم برای اینکه اصلا جزء بشر محسوب بشه، جزئی از کلیت نوع بشر،
باید اتفاقا اولش توی امر خاص مشارکت کنی، یعنی باید اولش یا نمیدونم فرانسوی باشه، آلمانی باشه، مسلمان باشه، مسیحی باشه، نمیدونم سوسیالیست باشه، هر چی، ولی به هر حال گره خورده است با یک فضای فرهنگی خاص. و تمام قضیه هم اتفاقا اینه که تو تئوریزه کردن بحث دولت ما باید بتونیم این ماجرای در واقع نقش امر خاص رو در دیالکتیک بین یونیورسال و ایندیویدوال، این پاتیکولار رو که این وسط هست و اتفاقا هگل روش تاکید میذاره و مارکس یه شکلی از روش میپره به یه شکل اتفاقا خیلی به نظر من غیر هگلی و شدیدن اسپینوزایی، همین همه رو، همه قطرات رو در اقیانوس کل حل میکنه بدون اینکه اصلا این بحث این وسط توضیح داده بشه. و این رو ما واقعا هم در گذر از فئودالیسم سرمایه، هم در تحول خود سرمایه، در تنش بین ادغام سوری و ادغام واقعی، در همین امروز که بین بحث گلوبالیزیشن که دیدیم توی نئولیبرالیسم به هیچ وجه به معنای ضعیف شدن دولت ها که نبود، هیچی، اتفاقا تکثر دولت ها و بازی و مانور اونها رو هم امکان پذیر ساخته و کشتار و جنگش هم که خودمون شاهدیم چگونه داره هر روز همه جا رخ میده. یعنی این وسط در بین اون تصوری که تو جلد یک است و از دل اون شاید حتی یه جور مفهوم انقلاب جهانی بشه در آورد، اصلا کاری نداریم اتفاقا توی سرمایه چیزی که حضور نداره اتفاقا مفهوم انقلابه، اون چیزی که حد اکثر منطقی میشه از سرمایه بیرون کشید مفهوم بحرانه، بیشتر از اونش نمیشه از خود کتاب سرمایه بیرون کشید. ولی به هر حال این بحث بین در واقع کلیتی که یه جوری به ما اجازه میداد و تا با همین امروز هم اجازه میده خیلی راحت به یه شکل اسطوره‌ای از یه چیزی به نام انقلاب جهانی حرف بزنیم، در حالی که و از یه جور وحدت همون شعار معروف نمیدونم کارگران جهان متحد شوید، در حالی که همون از اول جنگ اول جهانی تا به امروز شاهد این بودیم که آقا اینا با هم متحد نمیشن و این مسئله خیانت و نداشتن نمیدونم سازمان و ناآگاهی هم نیست. این وسط در واقع نقش اصلا این که حتی سازماندهی خود فرضاً اون چیزی که ما به عنوان یه جور سرمایه جهانی در نظر میگیریم بیرون از دولت ها، اون بحث چنم شرکت های چند ملیتی و اینا، خود اون رو باید باز اتفاقا در ارتباط با اون سویه پاتیکولار در نظر گرفت. این وسط بحثی که حالا من در واقع واقعا توی نقد اقتصاد سیاسی به هیچ وجه صاحب نظر نیستم، ولی این حلقه به نظر من گم شده است حتی توی این بحثای مربوط به نظام جهانی و سرمایه‌داری جهانی و بعد همینجور انقلاب جهانی و یه جور طبقه هم بورژوازی جهانی در مقابلش پرولتاریای جهانی، همه اینا اتفاقا اون چیز اصلی رو، اون حلقه اصلی رو که از قضا اتفاقا حلقه سیاست و انقلابه، چون سیاست و انقلاب داخل یک کشور رخ میده نه در سطح جهان، اگر هم قرار جهانی بشه باید با غلبه نظری و همون مهمتر عملی بر مسئله دولت و تکثر دولت ها این کارو بکنه، ولی مثل همه انقلاب های تا به امروز له میشه یا تبدیل میشه به یه برنامه برای دولت سازی به شکل خیلی وحشیانه تر و خشنتر. این مومنت وسطی، یعنی نقشی که اتفاقا سرمایه های اسمشو بذارین ملی یا هر چیزی بازی میکنن و حالا از اواخر قرن 19 تا به امروز دو تا جنگ جهانی درگیری هایی که بوده، اینها رو به نظر من نمیشه صرفا بر اساس منطق
ناب حرکت سرمایه اتفاقا توضیح داد. اینجاست که اتفاقا گره میخوره حتی بازسازی و بازتولید سرمایه در سطح جهانی اتفاقا به میانجی دیالکتیکی بین سرمایه های منفرد، فضاهای وسطی همین پارتیکولار و خاص، یعنی کشورها، بازارهای ملی، و بعد البته خب سرمایه در کل، یعنی رایدین تصوری از سرمایه‌داری جهانی. اینجا هم به نظر من گفتم یه جور بازگشت به هگلی لازمه. به نظرم میاد همین این فقدان اتفاقا برای همین هم هست که کسایی که خیلی اسپینوزایین هی این بحث انقلاب جهانی رو، حالا واقعا چند روز پیش هم تونی نگری فوت کرد، به هر حال نه فقط متفکر بلکه مبارز برجسته بود و شایسته احترام، ولی با این حال به نظر من به صرف عوض کردن واژه ها، آوردن حالا امپایر یا هم به جای طبقه کارگر جهانی گفتن ما چی چی بود، با اینا مسئله حل نمیشه. من حالا همجور که گفتم تکه پاره هایی از این ایده ها رو مطرح کردم، برای اینکه واقعا فکر میکنم توی بحث دولت همه اینا یه جورایی میان از ریشه های اصلا شاید حتی فرویدی زبان و هم سابجکتیویته و اصلا شکلگیری مناسک اولیه که اصلا انسان و انسان میکنه، و حالا بعدا از دل اونها حالا چه چیزایی به نام جامعه و دولت میاد، تا اصلا نقشی که این دولت ها از طریق جنگ ما هم دیگه در کل این تاریخ ایفا کردن، تا بحث گذر به سرمایه داری، و بعد بحث در واقع یه جور آناتومی سرمایه داری جهانی امروزه، و اینکه اتفاقا همین شکافه اگه مثلا در واقع نقد اقتصاد سیاسی به عنوان یک پروژه با پروژه انقلاب رادیکال اجتماعی گره نخورده و یه شکاف عظیم هم نظری هم عملی بین این دوتا به چشم میخوره، به نظر من دقیقا به خاطر ندیده گرفتن همین مسئله دولت هاست، نه مسئله، نه باز یه تئوری دیگه انتزاعی راجع به دولت دادن، بلکه واقعا این فهم واقعا گره خوردن دولت با خشونت، با زور ناب و نقش اصلا این خشونت ماورای اقتصادی در کلیت تاریخ، در اصلا شکل‌گیری تاریخ و البته سرمایه‌داری و تحولش تا به همین امروز که شاهد اون هستیم که واقعا یه شکلایی از فئودالیسم به میانجی همین زور ماورای اقتصادی داره احیا میشه، تمام این شرکت ها و این بساط نمیدونم اینترنت و هم تبدیل کردن کالاهای فکری به خصوصی کردنشون یه شکلی از همون باز سلب مالکیت و خصوصی کردن امر کامونه و تبدیل همه چی به رانت و اجاره گرفتن، رانتی که آقای نم ایلان ماسک و نم آقای گیتس و غیره دارن میگیرن، و کاملا اتفاقا باز یه جورایی وصل اتفاقا به زور دولتی، زور دولت هست که اینا رو سر کار نگه داشته، بهشون اجازه داده در واقع حتی امور عامی مثل حتی زبان رو خصوصی کنن و ازش پول درارن، و این به نظر من فراتر از در واقع مکانیزم مثلا استثماری، این یه موردش هست. در تمام این موارد به نظرم میاد اتفاقا مسئله دولت ها و در واقع همین زور ماورای اقتصادیشون و بعد ارتباط این با سیاست و حالا هزار یک نکته دیگه مهمه، و بدون اینها به نظر من اصلا نمیشه از یه جور برنامه یا هم استراتژی انقلابی برای گذر از نظام سلطه، از نظام سرمایه، دولت، ملت در واقع سخن گفت. میبخشید من دیگه یه مقدارم را اونجور که دوستون گفت سرماخوردگی هم داشتم، بحثم هم
ذاتا خب خودش یه مقدار متشنج بود دیگه. امیدوارم حالا ولی این نکات بتونه حالا زمین سازی بشه برای بحث و گفتگوی بعدی. میبخشید که وقتتون گرفتم، خیلی ممنون.